چون همیشه در همین ساعت برنامه خبری رادیو آزادی تقدیم شماست. امروز 18 اپریل است و من شالوی گلخواجه همراهتان سرخط موضوع های روز. برفی که غافل گیر کرد، هواشناسان میگویند هوای نااستوار و سردی در تاجیکستان تا دو روز دیگر ادامه میکند. جای کاری بیشتر بیافرید. بانک آسیای رشد اصلاحات در بخش اقتصادی را به تاجیکستان توصیه داد، اما تحلیلگران به تغییر وضع در این سمت چندان باور ندارند. بعضی از حالتهای سوبیکتیوی بمانند جلب مبلغ و فایده سوبیکتهای خواجگیداری به چورابینی های مختلفی فرهنگی و ورزشی و دخالت عمومی در فعالیت صاحب کاران وضع اقتصادی کشور را بدتر می کند. و استقبال گرمی کامرانشاه استاپیریان در فرودگاه شهر دوشنبه برای پیشوازی پدر قهرمان محمد نوماهانیز آمده بود. شب گذشته بارشات غیر انتظاری برف ساکنان مناطق مختلف تاجیکستان را غافل گیر کرد. امروز نیز هوا در سراسر کشور آمیخته باران و برف بود و درجه گرمی هوا از روزهای معمولی بهاری پایین شد. هواشناسان تاجیک یک بار سرد شدن هوا را به موج بادی اتلانتیکی ربط می دهند که به تاجیکستان آمده است. پیشگویی می شود که این هوا تا نیمه دوم 20 اپریل ادامه می کند. سبب نیاد گرم آمدن فصل زمستان و بعدا مرتدل گرم بودن آن در ماه مارس و اول ماه اپریل باعث علاقه گل و درخت و علاقه از گل به مخچه گذاشتن و قسم زیادی محصولات کشاورزی در این کشور است و یک باره داخل شوی هوای سرد باعث یعنی که سرمازنی یک قطار درخت و احتمالاً سبزیجات خواهد گشت. هواشناسان پیشگویی میکنند که در ولایت‌های ختلان و سوخت خطر فرآمدن سیل و احتمالات بالا رفتن میزان آب در دریاها هم وجود دارد. میزان عمومی حرارت هوا روز 19 اپریل در سراسر کشور از 9 تا 14 درجه و در ولایت ختلان از 11 تا 16 درجه پیش بینی می شود. به فرق از هوای سرد تاجیکستان، در مناسبات امریکا و کره شمالی ظاهرا گرمی به نظر می رسد. رسانه های امریکایی گزارش می دهند که پرزیدنت امریکا دونالد ترامپ رئیس اداره مرکزی کشف این کشور مایک پامپئو را با ملاقات با رهبر کره شمالی کیم چن اون فرستاد. پامپئو با هدف بررسی برنامه هسته ای پخنیان و خوری ترامپ و کیم را ارزیابی می کرد. ترامپ پامپئو را با مقام کاتب دولتی امریکا پیشبری کرده است. روز سه شنبه بعضی رسانه های امریکایی با تکیه به منبع های برایشان قابل اعتماد خبر دادند که اسنوی زیارت از کره شمالی در آخری هفته اول ماه اپریل پامپئو با کیم دیدار و گفتگو داشت. بار آخر در چنین سطح بلند سال 2000 کاتب دولتی امریکا مادلن اولبرایت با کیم چن ایر پدر کیم چن اون واخورده بود. رو میوریم با موضوعی دیگر. در برنامه دیروزه ما گزارش داشتیم که در برای تاثیر برگزاری جام جهانی فوتبال در روسیه به حیات مهاجران تاجیک نقل میکرد. طور معلوم از جمله همین چورابینی باعث شده است که شماره زیادی مهاجران تاجیک را با بهانه های ناچیز از این کشور دپارتاسیه کردند و میکنند. یک پژوهش تازه بنیاد سوروس زندگی بعدی این مهاجران سابق را به نمایش میگذارد. همکارم عبدالله شوروف با همه بخش های این نظرسنجی آشنا شد و حالا در استودیو با ماست. عبدالله سلام، و نخست بگوید که سبب اساسی اخراج مهاجران از روسیه چی بوده است؟ تحقیقات حدود 1500 نفر مهاجران از روسیه دپورتاسیه شده پرسیده شدند و بیشتر از نصف آنها یا حدود 52 درصدشان گفتند که بنابر نداشتن پتنت از روسیه اخراج شدند. همچنان 44 درصد دیگر گفتند که آنها سند ثبت مکان اقامت و یا رگستراسیه نداشتند و آنها از روسیه اخراج کرده شدند. همچنان در میان این مهاجران یک گروه نیز هستند که گفتند مقامات انتظامی روسیه بدون هیچ شرح و توضیح آنها را از روسیه راندند و آنها تا به حال نمیدونند با چی جرمی از روسیه اخراج شدند. خب عبدالله، در حالی که تعدادی از این مهاجران سابق با اصطلاح بکس بودند، پس بعد اخراج در تاجیکستان با چی مشغول شدند؟ با خلاصه پژوهشگران، تنها 63 درصد آن مهاجرانی که از روسیه اخراج شدند در تاجیکستان توانستند جای کار یابند. باقی مانده تا به حال شغل ندارند و آنهایی هم که در تاجیکستان جای کار پیدا کردند بیشتر در ساحه ساختمان مشغول هستند. یک قسمت خرد دیگری به کشاورزی پرداختند. به هر حال عبدالله، مهاجران شهروندان تاجیکستانند. آیا حکومت در نسبت آنها یگان برنامه دارد یا خیر؟
بله شهلا، این حال حکومت تاجیکستان تلاش دارد برای مهاجران از روسیه دپورتاسیه شده در بازار کار کشورهای عربی، کره جنوبی و برخی کشورهای اروپایی جای کار پیدا کند، ولی این برنامه حکومت حالا موافقت نظررس ندارد و بر ضمن این مهاجران امکان دارند در تاجیکستان خود را به شخص افراد بیکار رسما ثبت نام کنند و از دولت یک مقدار کمک پولی دریافت کنند. اما مهاجران در صحبت با پژوهشگران گفتند بنابر آنکه مقدار کمک پولی های دولت خیلی ناچیز است، آنها خود را رسما چون شخص افراد بیکار در مقامات دولتی ثبت نام نکردند. سپاس عبدالله برای تفسیر موضوع. در واقع بانک آسیای رشد هم در ارزیابی اخیر خود تلاش‌های دولت تاجیکستان را برای تأسیس جای کار تنقید کرد. این بانک میگوید با وجود رشد اقتصادی بیشتر از 7 درصدی از سال 1997 تا سال 2016 در کشور تعداد کافی جایهای کاری آفریده نشده است. این هم در حالی است که طبق پیشگویی نهاد مذکور امسال رشد اقتصادی تاجیکستان سست می‌شود. در طول 20 سال گذشته سرعت رشد اقتصادی تاجیکستان استوار و سالانه تخمیناً به 7.2% برابر بود. اما امسال بانک آسیای رشد پیش بینی میکند که رشد اقتصادی تا 6% پایین خواهد شد. بانک روند مذکور را به کمبود جایهای کاری ربط میدهد. شماره اهالی قابل مهنت به حساب میانه هر سال 3% زیاد می شود، اما تعداد جای های کاری همگی 0.7% افزایش می یابد. 2.3% اهالی قابل مهنت به جای کار می ماند. تشکیل جای های سرمحصول کاری خیلی مهم است. متخصصان برای جلوگیری از این روند توصیه های خود را پیشنهاد نمودند. به قول آنها بهبود فضای سرمایه گذاری، کم کردن نهادهای نظارتی و حل بحران بانکی ناگزیر است. به باوری همین متخصصان فضای سازگار برای تجارت باعث به تشکیل جایهای نوی کاری می شود. نظام سالمی بانکی ضرور است تا اینکه دسترسی نداشتن به مبلغ برای صاحب کار مانع ایجاد نکند. برای نگهداری میزان بلند اقتصادی و تشکیل جایهای نوی کاری بعضی از چاره‌ها وجود دارند. در صورت برطرف گشتن مشکلات موجوده، جلب سرمایه خارجی برای تأسیس کارخانه های نو در کشور آسان‌تر خواهد بود. فعلا در تاجیکستان مردم زیاد بیکارند. برخی از کشورها با استفاده از چنین نیرو توانستند اقتصادیات خود را قوی نمایند. فضای آزادی صاحب کاری در کشور نه تنها بر رشد فعالیت تاجران داخلی تاثیر میگذارد، بلکه برای جلب سرمایه خارجی مساعدت میکند. سرمایه گذاران خودشان تصمیم میگیرند که برای آنها تجارت در این کشور خوب است یا نه. ولی تحلیلگران تاجیک باور ندارند که به این زودی در این بخش تغییرات جدی صورت بگیرد. آنها میگویند فساد گسترده، پشتیبانی از صاحب کاران علاهیده که با حکومت نزدیکی دارند و مناپولیا شدن بعضی از ساحه ها به اصلاحات اقتصادی در کشور مانع ایجاد میکند. اساس قانونی وجود دارد، معیارها و قاعده های جهانی در این زمینه قبول شدند، ولی متاسفانه بعضی از حالت های سوبکتیوی به مانند جلب مبلغ و فایده سوبکت های خواجگیداری با چورابینی های مختلف فرهنگی و ورزشی و دخالت عمومی در فعالیت صاحب کاران وضع اقتصادی کشور را بدتر می کند. او خود شاید اقتصادی سیطوعاتی استرانی. با وجود آنکه پیشبینی بانک آسیای رشد خوشبین کننده نیست، اما اقتصاد تاجیکستان در نهایت امر به وضعیت کشورهای شریکان تجارتی آن از جمله روسیه و قزاقستان و ازبکستان سخت وابسته می باشد. شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. یک پهلوان توجیک که در زمان جنگ شهروندی معتاد مواد مخدر شد، پس از تلاش های زیاد به حیات سالم برگشت. گذشته از این، حالا او به تمرین دادن شاگردان شروع کرده و مهمتر از همه انتخاب راهی درست رو در زندگی به آنها یاد میدهد. تفصیلات بیشتر رو درباره این ساکنین و یای وخش از مومین احمدی میشنویم. شریف بیگ پهلوان تمرین های هر روزش رو از نصیحت شاگردان آغاز می کند. او تجربه زندگی تلخ رو دارد و می داند عاقبت قدم کش تا کجا می برد. اگر زور دیده ما خطا
همین یک چیزی بوده که آدم یکیمش همین معیم میکده میکشته آخرش مردم بوده یا بعدی 20 سالی معتادی به مواد مخدر این اندیشه را داشت و نجات جز تسلیم به مرگ نمیدید. همه‌اش از سال 1992 آوان جنگ شهروندی در ناحیه وخش سر شد. او قماندان یکی از گروه های درگیر بود. سال 92 بود، همی افغان ها آمدن روسیه. او هم فرقاتی های هر دنیم هم جنگ میکدن. ما ایسلام دیدیم شون جنگ شونه ایسلام. او دیدیم هم او هم آخری. شریف بیگ 27 ساله بود که برای او جنگ تمام شد. عادت و خاطره های جنگ باشند، دامن او را سر ندادند. تا سال 2014 او با عادت بد دست به گریبان بود. او خود این دوره زندگیش را آوان شکستن و ریختن می داند. من 15 سالگی در چمپیون ریسپولیکا چند کرد چی دگیم. 15 سالگی در استاد سپورتی تاجیکستان بودم اکر. همی در آمختش دیم ای هم ای کار دیگه ایم را برو آرمان خواهر کنیم. سال 2014 با امداد سازمان های جمعیتی شریف بیگ به تدریج به تبابت خود شروع کرد. خمار مخدرات اذیت آور بود. خطا نکرد. این فکر که می این بریم چی بابا. خواهیش زیستن در او غلبه کرد. او خود را پیش آنها مسئول می حسابد. به نظرش در این سین و سال آنها به شنیدن فاجعه مثل زندگی او نیاز دارند. میگوید هر قدر درباره دهشت آن بیشتر دانند، همان قدر آینده‌شان از خطر امین میماند. در قطار آنها چهار نبیره او نیز هستند که در کنارش به وی میرسند. منطق این گزارش در آن است که در همه کار اراده قوی می باید. برای کامران شوی استوپریون هم به دست آوردن مدال طلا در ترکیه آسان نبود. بعد 10 روز انتظاری بالاخره نزدیکان و طرفداران این ورزشکار تاجیک شومی سه شنبه او را در فرودگاه شهر دوشنبه استقبال گرفتند. قبل از سبقت پدر کامران شو وعده داده بود که در صورت پیروزی نبره 9 ماهش را برای پیشوازگیری به فرودگاه می آورد. محمد نه ماهه با این یک تک ورزشی انتظار پدر قهرمانش است. او را بابایش به اینجا آورده است. در قطار محمد پدر و مادر و ده ها تن از دوستان و هواداران پهلوانی تاجیک کامرانشاه استوپریون در فرودگاه دوشنبه او را پیشواز گرفتند. استوپریون که هفته گذشته مدال طلای مسابقه بین المللی گران پری جودو را به دست آورد به وطن برگشت. بوری اول است که محمد من برای پیشواز من آمد و از سال 2017 بود. هرچند که محمد به دنیا آمد بازم در مسابقه ها حرکت میکنیم که با مدال طلا به وطن برگردیم و باید نمونه باشیم، پدر خوب باشیم برای کامرانشاه که در این مسابقات به چهار رقیب خود غالب آمد، در دور نهایی قهرمانی جهان نمانیا مجدوف از سربیا را شکست داد. قوازمایه است، این گوشتین جدا خیلی نازک است و در سال 2017 وای قهرمان جهان بود، من تو قهرمان آسیا و خوشبختانه من با خیلی پیشنهادهای مربی را گوش کرده و او را با اصولی هم تکنیک و تکتیکی او را مغلوب ساختم و اصلا اون جای اول گشتم. با امید کامیابی بیشتر و نه تنها در رشته ورزش نشر امروزه برنامه خبر را انجام میدیم. تشکر که تا آخر برنامه ما را همراهی کرده. تا فردا خدا نگهدار.